یکی از گناه‌های خیلی کبیره که گناه خیلی بزرگی که در بین مردم متاسفانه تا حال پهن گشته است و مردم را نعوذ بالله به شرک و به خرافات و به گمراهی برده میرساند، آن هم باشد وقت انسانی که بیمار می شود یا انسانی که با زن و شوهر یگان نافهمایی جنگ و دعواها می شود، یا هر کاری که انسان متاسفانه به چی به نزد سحرگر، به نزد جادوگران، به نزد فالبینان می روند و از آنها کمک و یاری طلب می کنند. یا بسیاری بیمارایی که امروز میگوید من نزد چندین دکترها طبیبها رفتم اما بیماری که من دارم درست نشد، شفا نیافتم، مجبور شدم به نزد همون بنام طبیبها یا بنام آنها اصلا که طبیب نیستند اما بعضی خودشان را تا اینکه به باوری مردم درآیند خودشان را به طبیب معرفی میکنند. آنها سحرگر هستند، آنها جادوگر هستند، آنها کاهن و عراف و فالبین هستند، به نزد آنها رفته مراجعت میکنند. اما الله تعالی در قرآن کریم ما و شما مسلمان ها را تعلیم داده، میفرماید و اذا مرضت فهو یشفین، از زبان ابراهیم علیه السلام آورده است و هنگامی که من بیمار میشوم یگانه اوست الله تعالی شفا میبخشد. الله تعالی ذات شفا دهنده، یکی از نامهاش الشافی، شفا دهنده است. الله تعالی برای ما و شما شفا میبخشد.